سلام، امیدوارم خوب باشید. اینجا خیابان ولیعصر شیرازه و ساعتم 8 شبه. این خیابون جز مناطق بالا و لوکس شیراز به حساب میاد و نزدیک به 2 خیابون ستارخان و عفیف‌آباد هست. چندین مغازه لباس فروشی و حتی کافه توی این خیابون وجود داره. بریم با هم این خیابون رو قدم بزنیم و حال و هوای این منطقه و ماشین هایی که در اینجا رفت و آمد میکنن رو ببینیم. اجاره و خرید خونه های این منطقه به شدت بالا و گرون هست. لطفاً کانال من رو سابسکرایب کن تا بقیه ویدیوها رو هم ببینی. من که بخوام برم قلعه شیرازه شنگران خود منم اصلا اهل پیروز کشیدنه.
تمام دکتر عذرخواهی میکنم من چه خبر بیچه خونه؟ هر چی که گیرم بیاد مطمئن باشید باری اومده من کابه اینا می‌بینید که بیشتر ماشین‌هایی که توی این خیابون هستن ماشین‌های غیر ایرانی و گران قیمت هست.
واسه کار ایران برای حمایت از من لطفاً این ویدیو رو لایک کنید تا بقیه هم این ویدیو رو ببینن. به راه راست هدایت